سلام عرض میکنم خدمت شنوندگان و بینندگان سایت خوب موسیقی ما. امیدوارم که از این گفتگو لذت ببرن. من توی خانواده هنردوست به دنیا اومدم. عموی من کلارینت میزدن، یکی عموم ویولون میزدن، پدرم خیلی علاقه‌مند به موسیقی بودن و مادرم همینطور. خانواده هنردوست داشتم. تو نبود که علاقه نداشته باشم، اما دقیقاً نمیدونستم تنبک چه سازیه، چه شکلیه، چجوری میشه زد. من قرار بود کیبورد بزنم، خواهرم قرار بود تنبک بزنن. بعد مادرم چون ما دوقلو هستیم اسم ما رو اشتباه گفتن، تو ذهنشون اشتباه شد. در واقع این اسما گفت مهناز تنبک، فرناز هم خانم منشی خب اونجا ثبت کرد و من یه مثلا جلسه اول رفتم دیدم هیچ موقع یادم نمیره، حتی لباس معلمم یادم که چی پوشیده بود. گفت کی تنبک میزنه بیا تو. بعد من به مامانم نگاه کردم، گفت فرناز باید بره. بعد منشی گفت نه اینجا ما نوشتیم مهناز باید بره تو. بعد داخل کلاس شدن همانا دیگه چند سال این کار انجام دادن همانا. اگه اشتباه نکنم 5 دقیقه شما از خواهرتون بزرگترید. هنوز 5 دقیقه فکر کنم زور میگید بهش دیگه. روایت زیاده آخه. پدرم میگن 5 دقیقه، مادرم گفتن 3 دقیقه. بعد ما به این نشستیم 2 دقیقه طول کشیده ما رو از اتاق بردن. نه زور نمیگم هیچ وقت. همیشه بچه بزرگترها زور میگن، حالا 5 سال باشه، 5 دقیقه باشه، 5 ماه باشه. زور نمیگم، ولی سلام صبح بعد ایشون میگفتن همیشه به من. اما از همون اول صبح شروع میشه تا احتمالاً آخر شب بوده. توی کلاس رفتن با هم رقابت داشتید؟ فرناز خواهر دوقلوی من بسیار باهوشه، خیلی باهوشه و من همیشه حسرت میخوردم. من هوش فرناز جون رو نداشتم هیچ وقت، ولی با پشت کار بودم. از این کارا میکردید که چون دوقلو بودید مثلا یکی غایب بشه بره آموزشگاه؟ بله آموزشگاه نه، موسیقی نمیشه باشه این شوخی‌ها که، ولی تو مدرسه تا دلتون بخواد. چی کارا میکردید؟ الان خاطره دارید؟ بله ما جای همدیگه، من شیمیم خوب بود، فرناز جون فیزیکش فرض کنید. خب بعد مثلا معلم گفتش که مهناز بیاد پای تخته، مثلا معلم فیزیک مهناز بیاد پای تخته. بعد جابجا میرفتیم دیگه. بعد دیگه اواخر سال که میشد معلم‌ها یاد میگرفتم، مثلا گفتن دبیرزاده، بعد بچه‌ها گفتن کدوم بیاد پای تخته. بعد اون گفت جفتشون. من نزد آقای مرتضی طبیبی از هنرجویان بسیار خوب آقای استاد محمد اسماعیلی آموزش تنبک رو دیدم. یعنی سبکی که ابتدا کار کردم سبک استاد حسین تهرانی بود و انقدر ایشون کاریزماتیک و خوب بودن که من جلسه دوم با اینکه سنم کم بود 13-14 سالم بود با خودم عهد بستم که نوازنده حرفه‌ای این ساز بشم. اصولاً حالا بچه‌ها تو سنین حالا تا نوجوانی خیلی خوانندگی براشون جذابه، حالا چه دختر چه پسر کم پیش میاد که نوازندگی براشون جذاب باشه. شما چی علاقه به خوانندگی نداشتید؟ نه چون صدام خوب نبود. من یه صدای دورگه گرفته‌ای داشتم. تو گفتگوهاتون برخلاف خیلی از خانوم‌ها رک سنتون رو میگم دوست دارم. چرا؟ ببینید نشون دهنده تجربه است دیگه. شما وقتی میگی من 35 سالمه یعنی که من بنظر 35 سال تجربه دارم. چون ببینید همه چی نوازندگی نیست، اون پختگی تجربه است. رو صحنه رفتن ها خودتون میدونید چقدر رو صحنه وقتی میرسن رشد میکنی. هر صحنه یه درسه، یه تجربه است واقعا. پس اون تجربه برای من خیلی مهمه. میگم 35 سالمه، 18 ساله هستم، درس میدم، 21-22 ساله دارم کار میکنم. اینا همه به نظر من و قشنگه. به نظر من سن به نظر من مثلا موهای سفید زیباست، چین و چروک خوشگله. اینا رو مادرم همیشه میگفت. یعنی اگر که سنتون بره بالا اهل عمل زیبایی و این چیزا نیستی؟ نمیدونم. من لازم هیچ جا عمل نکردم چون بینیمو خیلی میپرسن. اولین باری که رو صحنه رفتید کی بود؟ اولین باری که رو صحنه رفتم با گروه 40 لف بود. اون موقع خیلی معروف بود. شاید مثلا 18 ساله اینا بودم. من بعد از 3 سال که ساز می‌زدم تدریس کردم با اجازه اساتیدم.
خیلی خوب ساز می‌زدم. معلمام بهم این اجازه رو داده بودن که این کار رو انجام بدم. خب اینقدر کوچولو بودم مثلا کفش پاشنه بلند می‌پوشیدم، مانتوی مثلا خانومانه که بگم آقا مثلا سنم بیشتره. و خیلی موقع مثلا از فرهنگسرا شروع کردم درس دادن، تو خونه پدرم درس میدادم، خیلی تجربه کردم تا بعد رسید به آموزشگاه درجه 1. چرا از همون اول تمایل و علاقتون نبودش که برید سمت مارکت؟ چون حالا تدریس یه علاقه است ولی ورود به مارکت شهرت توشه، پول توشه و پیشرفت‌های شاید خیلی بیشتر هم توش باشه. من اگه بخوام واقعا صادقانه با موزیک ما در واقع صحبت کنم، من تدریس میکردم، کارم انجام میدادم، با میگم 40 دفعه رفتم رو صحنه و با گروه های مختلف رفتم و یه وقفه 6 ساله افتاد توی رزومه کاری من و فقط تو اون 6 سال درس دادم و رو صحنه نرفتم. دلیل شخصی بود و بعد با خودم گفتم آخه چه کاریه واقعا که من رو صحنه نمیرم و اینقدر پتانسیلش رو ببینید من دبیرزادم، من معلمم. من در مورد تدریس هم ادعا دارم. اگه در مورد نوازندگی نداشته باشم در مورد تدریس هم ادعا دارم. این میاد این میره. پارسا اگه این باشه اینم باشه دعواشون میشه. من متاسفانه تو ورکشاپ ها میدیدم که یه سری خانوما دارن تنبک رو درس میدن که خودشون یه رول ساده، یعنی چیزی که باید یاد بلد باشه تو تنبک رو بلد نبود و درس میداد. من گفتم تو چرا درس میدی به بچه‌ها؟ چرا درس میدی؟ گفتش که بابا بچه‌م. گفتم ببین اون تخصصه، یعنی شما میری پزشکی میخونی بعد تخصص کودک میگیری، این هم همونه، باید متخصص تدریس به کودکان باشی. جا داره تشکر کنم از خانم سودابه سالم که من شیوه تدریس به کودکان رو، البته ایشون تنبک درس نمیدادن، تدریس به کودکان کلا درس میدن، خیلی تشکر کنم که خیلی ازشون یاد گرفتم. من خیلی دلم میخواد دخترها خودشونو باور کنن. اصلا علت این که شاید من کوبه‌ای زدم و تو اون روحیه جنگجویی بود و دلم میخواست که چیز، شاید همین بود، اون خودباوری است. دنبال یه مهنازی میگشتم تو خودم که الان بهش رسیدم و دوست دارم اونو انتقال بدم، خیلی دوست دارم انتقال بدم. یکی از دلایلی که من با آقایون درس نمیدم همینه، دوستم یه خانوم بیاد پیش من و اون حسی که داشتم، اون صدمه هایی که کشیدم، اون راه هایی که رفتم، اون مجددا دختران نرن. این نکته فکر میکنم خیلی براتون مهمه که من الان دارم میبینم این اشک تو چشاتون جمع شده. بسیار زیاد. حال خانمامون خوب نیست، حال دخترامون خوب نیست. مثلا خانمی میاد میگه که من با شوهرم مشکل دارم، شوهرم نمیدونه من اومدم کلاس. خب ما قطعا نمیتونیم بپذیریم، متاسفانه میاد سرگرز بعد میگه همسر من نمیدونه من اومدم کلاس، اگه بفهم فلان من قایمکی ساز. آخه چرا؟ واقعا ما واقعا تو این عصر نیستیم دیگه. واقعا قصد داشتم از گذاشتن اون ویدیو که پدر من که من دخترشم دیگه، ناموسشم به قول معروف، من آزاد گذاشته، من از اون اعتماد پدر هیچ وقت سوء استفاده نکردم و آزادانه دارم کار میکنم. اجازه بدین به خواهراتون، اجازه بدین به مادراتون، اجازه بدین به همسراتون، بال و پر بدین. به شاگرد من میگه من هر موقع تمرین میکنم بردم درواز میکنه، داد میزنه مثلا تمرین نکن دیگه، نمیخوام از فردا برید کلاس. آخه من حالم بد میشه. که دخترها فکر این باشن که آقا من اصلا اشکال نداره ها که من کدوم آرایشگاه برم، اونم یه فایلیه دیگه تو زندگی من، خودم هم شاید یه بخشی از زندگیم تعلق میگیره، ولی به جای اینکه مثلا دغدغش این باشه که چه میدونم کدوم آرایشگاه برم، کدوم، دغدغش این باشه ساز بزنه، دغدغش این کتاب بخونه، دغدغش این باشه فیلم خوب ببینه، دغدغش این باشه رشد کنه. من دنبال اینم. به شاگردام میگم من فقط تنبک بهت یاد نمیدم، من تجربه هم در اختیارت قرار میدم، هر جاش به ضررت بود عمل نکن. اصولا آخه آدم هایی که خودشون انقدر سختی کشیده باشن
این نکات رو میگن. شما به نظر میرسه که از همون ابتدای مسیر نسبتا همواری داشتید تا به اینجا برسید. نه خصوصا تو خانواده گفتید که مشوق بودن پدرتون، حالا اعضای خانواده، همون خانواده یه بخش خیلی مهمیه واسه ورود به دنیای موسیقی. بله اون قطعا خیلی مهمه، اما دیده بودم دیگه، چون دیده بودم تو همون فامیل دیده بودم یا مثلا کسایی دیده بودم که اینطوری همیشه دغدغه‌م این بود که ببینید من برای این مهناز دبیرزاده شدن درست خانواده‌ام حمایت کردم، ولی برای این شدن خیلی زحمت کشیدم. خیلی زحمت کشیدم، از تنبک به دوش انداختن، با اتوبوس رفتن سر کلاس اومدن، کوچیک بودم دیگه، با استادم صحبت، خیلی زحمت کشیدم. یه سوالی واسه من هست، چقدر شما فالوورتون زیاده؟ خریدم از سوپرمارکت. به نظر میرسه اصلا انگار اینستاگرام یه بخش خیلی مهمی توی زندگی مهناز دبیرزاده است و انگار یه برنامه دقیقی دارید که مثلا هفته‌ای حالا 3 تا 4 تا پست حتما داشته باشید. نه واقعا دغدغه‌ام نیست، واقعا نیست، چون من میبینم کسی هست مثلا 4000 تا فالوور داره، من دغدغه‌شونه. من مخاطبینم برام خیلی مهمن، عاشق همشونم. مخاطبین من باعث شدن که یک نوازنده به اندازه یه خواننده دیده شه، استار شه. اصلا من واقعا از همتون تک به تکتون خیلی ممنونم که مهناز دبیرزاده رو دیدین، هنرش رو پسندیدین. واقعا متشکرم ازتون. من نمیدونم ویدیوام مثلا سر کلاس دیدین، من مثلا یه هنرجو دارم میگم خب الان دوربین رو میذارم اینجا، خب و میگم که خب شروع کن، درسشو میذارم، بعد از تو اون یه دقیقه‌شو که به نظرم با مزه است به اشتراک میذارم. تو نیست بگم که خب حالا بزن، حالا درست بزن، نه 10 دفعه بگیریم، اصلا اینطوری نیست. برای همینم به دل مردم نشسته، چون خیلی رئاله. اولین باری که تو خیابون منو شناختم مثلا اومدن جلوی، واقعا هیجان انگیز بود. و الان خیلی احترام میذارن، جایی میرم مثلا دکتر میرم نمیذارن تو صف مثلا تو نوبت باشم، جایی که میرم رعایت میکنن دیگه، مثلا رستوران یه جایی رنج‌تر میدن، میشناسن مردم، خدا رو شکر. البته من اصلا دوست دارم، یعنی همینجا به مخاطبینم میگم اگه من تو خیابون دیدین بیاین سلام علیک کنین، همتونم عکس میندازم. عینک دودی نمیزنید؟ نه ببین کلا یه ذره آدمو معذب میکنه دیگه. شما فکر مثلا ساندویچ گرفتین اینجوری داری گاز میزنی بعد اینطوری نگات میکنه، ولی باهاش مشکلی ندارم، ولی هیجان انگیزه. واقعا من شهرت رو خواسته بودم. مهم کامنت ها برام، دوست دارم فیدبک خوب میگیرم. یه بارم گفتم اگر نقد دارن سازنده باشه به روی چشم، ولی اینکه با مایکل جکسون نزن، نه من با مایکل جکسون بازم میزنم. اصلا چه اشکالی داره با مایکل جکسون تنبک بزنیم؟ مگه اصلا محدودیتی داریم ما در موسیقی. جالبش اینه که بجز حالا مایکل جکسون مثلا شادمهر عقیلی بوده یا دوستش دارم. اگه شادمهر ایران بود یکی از مثلا اینجورای من شاید شادمهر عقیلی باشه، ولی خب متاسفانه من نمیتونم باشم. نابغه موسیقی پاپ ایرانه و حیف که ایران شادمهر رو نداره. حاضرید به مدت 1 ماه برید یک جایی که اصلا دسترسی به اینترنت، موبایل، اینستاگرام نداشته باشید؟ آره. دلتون تنگ نمیشه؟ برای مخاطبینم دلم تنگ میشه. چرا؟ ولی خب چیکار، دلتنگیه دیگه. من دلم برای خیلی تنگ میشه که دیگه ندارمشون. درست. خب یه موضوع دیگه هم که هست، موقع ساز زدنتون خیلی اون لبخنده که دارید مشهود، حالا توی گفتگو هم که از ابتدا خیلی پر انرژی حضور داشتید. من میخوام بدونم توی زندگی شخصیتون هم انقدر آدم بشاش و پر انرژی هستید؟ سعی میکنم که باشم. اگر بعضیا اصلا مهناز دبیرزاده با اخم خیلی چهره جذابی نداره، سعی میکنم باشم. اگه بعضیا موقع‌های بد اخمی دیدن از من، بی‌حوصلگی دیدن، همینجا عذرخواهی میکنم ازشون. بالاخره آدمیم ما. مثلا کلا به نظر زندگی کلا یه شوخیه که ما اومدیم یه مدت زندگی کنیم، کیف کنیم، بریم. ناراحت باشید چیکار میکنید؟ گریه میکنم. خیلی دیگه ناراحت باشم ساز میزنم، من که اون فضا بیاره منو بیرون، نه اینکه حالا غممو رو این تخلیه کنم، نه تتر میزنم، تمرین میکنم که اون فضا غمگین منو بیاره بیرون. موسیقی نبود من تا حالا مرده بودم، بدون شک نکنید. چرا مثلا رشته دانشگاهیتون یا مثلا
بخشای دیگه زندگی براتون جذاب نبودش؟ من 2 تا عزیز از دست دادم، واقعا خیلی تلخ بود از دست دادن این عزیزان. حالا خدا حفظ کنه بقیه خانواده‌ام. ولی واقعا من باید الان حداقل اگه نمرده بودم این دختر افسرده بودم. میگن مهناز دبیرزاده بیشتر از این که به فکر حالا جزئیات نوازندگی، تکنیک و خود موسیقی باشه، بابت صفحه اینستاگرامش بیشتر دنبال شو و حالا به نوعی پرزنت کردن خودشه. من به قدری تمرین شخصی دارم، میدونم دیدی استوری هم میکنم، مثلا تمرین الان، تمرین ساعت 11 شب، تمرین 12 شب، که خدا میدونه هرچی میبینن اگه خوب بد ماحصل تمرینامه، ماحصل نتیجه استادامه، هرچی هستم همینم دیگه، بیشتر از این بلد نیستم، به همینم دیگه. نهایت مهناز دبیرزاده همینه. سنم هم داره میره بالاتر، 2 سال دیگه بازنشسته میشم. میدونی چی میگم؟ شاید تدریس رو فقط ادامه بدم، چون نوازندگی حالا نمیدونیم خدا چی میخواد. از این بیشتر که این همه دختر علاقه‌مند شدن به موسیقی، به سازهای کوبه‌ای به خصوص، دیگه من باید چیکار میکردم؟ یه سری مخاطب عام میکشم تو صفم، بعد میام میگم این شیکره، این تنبورینه، این مترونومه، این فلانه، یعنی میام بعد اطلاع رسانی میکنم. این تنبکه، یاد گرفتن اسم این تنبک نیست، دنبک نیست، مثلا اسمش تنبکه یا تنبکه، این خودش 1000 پله به سمت جلوه، اینا رو نباید نادیده بگیرن. یا این کاخونه، اولین ویدیویی که یه خانم پخش شد در اینستاگرام و داشت کاخون میزد و این چیزا میزد، من بودم با تاریخ. کاخون دختر خانم‌های ما کمتر می‌دونستن، شاید می‌زدن ولی من ندیده بودم. یه نقد دیگه‌ای که من حالا شنیدم درباره شما، بحث مدل ساز زدنتونه. حالا خارجی ها بهش میگن اکت نوازنده، حالا تو زبان فارسی عامیانش میگن نمیدونم حرکت، اطوار، این چیزا رو مثلا میگن نوازنده مثلا حالا داره. این رو یک سری میگن که خیلی اغراق شده است توی ساز زدنتون. یه روز بیان با من ساز بزنن ببینن اغراق شده است یا نیست. کافیه شما با من ببین چه دوستایی که با من تو تمرینا میان براشون عادیه. با من همین دیروز تمرین آقای چشم‌آذر زدم، دارم میگه دادا من دیگه، اونی که من نمیدونستم دوربین رو من داره میاد، میره دیگه، حس مهناز دبیرزاده میره، من نمیتونم جلو خودم. بعد این در دنیا اصلا یه چیز طبیعیه، پرفورمنس، اصلا بعد برنامه‌ریزی میکنن برای این کار. والا من برنامه‌ریزی نمیکنم. پربیننده ترین از دید مردم ویدیوی من در اینستاگرام همون بود که با شادمهر زدم، اخم کردم، اصلا اون اکت نداره، اصلا دوست داشتن چیکار کنم. چون آخه هم رو صحنه خیلی ها شما رو یعنی کنترل کردم، اونجا کنترل کردم اینجوری ساز بزنم، بازم زدم مثلا اکت، من دیگه واقعا دیگه بیشتر از این نمیتونم تکون نخورم. و اصلا دوست آقا همینه، من مهناز دبیرزاده اینه، در پرانتز مهناز دبیرزاده و حرکاتی که داره، اصلا خودمم، من چیکار، من نمیتونم جلو خودمو بگیرم، چیکار کنم جلو خودمو بگیرم؟ چشم نمیتونم. از مرحوم چشم‌آذر اسم آوردید. به نظر من یکی از نقاط عطف کارنامه کاری شما همکاریایی بود که با ایشون داشتید، چون توی حالا یک سری از گفتگوهاتون هم به شکل خیلی مفصلی درباره ایشون صحبت کرده بودید. از کجا آشنا شدید و اینکه آقای چشم‌آذر با توجه به اختلاف سنی که حالا با شما داشت راحت اعتماد کرد بهتون؟ بسیار زیاد عاشق روحش شاد، ولی همیشه میگم من ساز زدن مهناز رو خیلی دوست دارم. توسط ارکستر ایستگاه در واقع معرفی شدم، یعنی ارکستر ایستگاه داشتن با آقای چشم‌آذر کار می‌کردن، از من دعوت به همکاری کردن، کنسرت‌های بسیار موفقی داشتیم. از افتخارات منی که ایشون ساز زدن، واقعا روحشون شاد. بله با افتخار میگم، من آرزوم این بود که با آقای چشم‌آذر رو صحنه برم و خداوند نظر کرد به من و این اتفاق افتاد. برای اینکه آقای چشم‌آذر 2 سال قبلش هم مثل این کنسرت میدادن، من هرچی از خدا خواستم بهم داده. کنسرتشون که رفتم توی تالار وزارت کشور، گفتم من باید با ایشون برم صحنه. فکر کنم سال بعدش باشون صحنه بودم. شب قبل از اینکه فوت کنن اصلا به من زنگ زدن برای کنسرت
5 فروردین فکر میکنم با من صحبت کردن، اوکی از من گرفتن، گفتن شما هستی، چون با ارکستر اسکا دیگه کار نمیکردن. گفتم اگر که ما با اون ارکستر نباشیم شما هستی؟ گفتم با افتخار استاد، ولی خب متاسفانه ما فرداش استاد نداشتیم. خدا رو شکر میکنم من در ایران با اون کسی که دلم میخواست رو صحنه رفتم، یا رو صحنه رفتم یا تو آلبوم موسیقیشون زدم یا به نوعی همکاری داشتم دیگه. من تهش برای من در ایران اتفاق افتاده، یعنی من واقعا دیگه آرزویی ندارم. شاید الان شما بگیم مثلا دوست داری با همایون شجریان بری رو صحنه و اینا، میدونی چی میگم، ممکنم دوست داشته باشم بر فرض، درسته، ولی من دیگه ته آرزوم در ایران واقعا رسیدم. برای صحنه رفتن، آلبوم کار کردن دیگه مقداری جهانی تر دارم فکر میکنم. توی دنیا آرتیست خاصی هستش که بخواید باش کار کنید؟ یعنی علاقه داشته باشید؟ نه خاص که اونطوری نه واقعا، ولی خب بعدم نمیاد با بعضیا کار کنم. مثلا ژانرشون به من نمیخوره، مثلا من جان بون جوی رو خیلی دوست دارم، ولی ژانرش راک و مثلا اون حالت اونطوریه، من که کاخون بزنم. موج دامنی که میرقصه تو باد، یه بغل موهای آزاد. یه اتفاق حالا خبرسازی درباره شما طی حالا 1-2 سال اخیر که منجر به یه سری شایعه هم شد، چند تا قطعه و ویدیویی بود که با سعید مدرس داشتید و همکاری خیلی خوبی بودش، یعنی یه زوج هنری خوبی شده بودید، اما چی شد ادامه پیدا نکرد؟ باید میکرد، نباید ادامه پیدا میکرد. ایشون کار دارن، منم کار داشتم، قصدمون این بود که ادامه پیدا کنه، ولی خب واقعا ایشون مشغله دارن، خیلی آهنگ بعد برای بقیه میساختن و این چیزا پرسید خیلی زمان بریه. به 5 تا کار خوب داشتیم با هم دیگه، ولی خب ایشون ترجیح دادن که مثلا فعلا کار بقیه رو انجام بدن و منم کار خودم انجام بدم. بعد خیلی هم مثلا با هم دیده شدن هم حاشیه‌ای که شما میگین خیلی شاید مثلا جالب نمیدونم اون لحظه به این فکر کردم. حاشیه و حالا شایعه‌ای که من گفتم بود که حتی صحبت میشد ازدواج کردید. به پایم پیشه. ولی خیلی مورد توجه قرار گرفت. خیلی موفق بود. ما مثلا قبل از انقلاب و بعد از انقلاب همچین چیزی در ایران نداشتیم. چرا داشتیم هم خوانی، ولی یک نوازنده خانم با یا خواننده آقا ویدیو اینطوری دادن و بعدش مد شد. دیگه انجام دادن دخترها، همون ترس ریخته شد. من زریزاده رفت، هر چی بود خورد بقیه انجام دادن. خدا رو شکر ان شاءالله همه دخترها هم این کارا رو انجام دادن. سر ویدیو معجزه شد که ما یه ساز ابداع کردیم و استارتش از اون لیوانا خورد که خیلی مورد استقبال قرار گرفت. داشتم مال آقای مدرس گفتش که یه ساز میخوام بسازم عجیب غریب اونجوری و اینا. گفتم برو دارم. کلا همیشه من راجع به همکارام همینطوری هم حمایتگرم. مثلا از آقای قفاری بپرسن، از هر کی بپرسن نه نمیگم، نه اصلا نمیگم مگر اینکه خیلی دیگه بد باشه. بعد گفتش که با سازه رو ساختیم. چه پروسه‌ای ما داشتیم سر اون ساز ساخته شه، دیوارا رو همه خودمون مثلا پشت صحنه رنگ کردیم، ویدیوش روزها طول کشید برای ضبطش. بنزین من وسط کار ترکید، من رفتم بنزینمو عوض کردم، دوباره اون ساز باز شد، دوباره بسته شد، صداگیری شد و فقط موزیسین خارجی ازش استقبال کردن، خیلی زیاد. از شایعه ازدواج گفتم، اوایل صحبت به بحث عشق اشاره کردید. عاشق شدید تا حالا؟ بله قطعاً، آدمی زادم. نمیدونم اگه اسمش عشقه. که اون عدم همکاری مربوط به همه عاشق شدن؟ بله. عدم کار کردن 6 سال؟ بله. ببین الان مثلا میگم اون عشق نیست، واقعا عشق در آزادی، عشق در اعتماد، عشق در فلان، ولی اون موقع احساسم این بود که مثلا دوست داشتم ایشونو. اشتباه بود دیگه. ببین راهنما نداشته باشی این اتفاقا برات میفته. تعریفتون از عشق چیه؟ عشق شعار نمیدم، عشق فقط متعلق به خداست. من عاشق خدام. خب
این ارتباط و دوست داشتن حالا زمینی بین آدم ها رو اسمشو چی میذارید؟ دوست داشتن خیلی شیرینه. ببین به آدم انگیزه میده، به آدم هدف میده. ولی درستش اگر اتفاق بیفته بی‌نظیره. ولی عشق مطلق به نظرم اصلا شعار نیست. من در زندگی بهش رسیدم دارم میگم. عشق مطلق و خالص واقعا بین بنده و خداونده. به نظر میرسه که یک سری همکاری مثلا با امیر میلاد نیکزاد یا شارع خسروی و دوستان دیگه داشتید. امیر میلاد اینا وقتی ویدیو من با تبانی اومد بیرون به من زنگ زدن، گفتش که میای. گفتم نه، من ویدیوم تازه گل کرده و اصلا دوست ندارم از این ویدیو. برای ماکان بند میخواست که اونم یه ویدیو خونگی میخواستن که بگیرن. گفتم نه متاسفانه من نمیام، من تازه ویدیوم دیده شده و خوبم داره پیش میره و از اینکه اینجا باشم اونجا باشم هنوزم خوشم نمیاد. تا اینکه تا همین چند وقت پیش دیگه امیر میلاد گفت نه من نه تو. گفتم باشه به دیده منت و دوست داشتم صدای آقای پالیز خیلی زنده خوب میخونن. سلیقه موسیقیتون به سمت پاپ گرایش داره؟ بله، پس شادمهریه. خب حالا شادمهر یه استثنایی که شاید زی اساتید هم گوش بدن کارهاشو. بله. ولی توی موسیقی پاپ حالا به جز اون مورد چه کارهای دیگه رو گوش میدید؟ اتفاقا یه چیز بامزه بهتون بگم. من تو مسیر که دارم میام سر کار اینا میگم برم حالا امروز مثلا فرض کنید امروز چی رو گوش کردم، سرچ کردم که آخر رسیدم به ناصر عبدالله خدا بیامرز. یعنی گفتم اون قدیمی ها قشنگ‌ترن. بعضی رو هی تون میزنم. فرزاد فرزین بود مثلا، بعضیشو زدم و اینا. بعد به یکی شدم گفتم آخ چقدر قشنگه. قشنگاشو دوست دارم. آره دوست دارم، هیچ اشکالی هم نداره. پاپ هم دوست دارم. میگید پاپ یغمایی مثلا گوش میدم، خیلی دوست دارم. راک البته اصلا پاپ نیست. خوبا رو گوش میدم دیگه. توی موسیقی خارجی سلیقتون چیه؟ همه چی من گوش میدم. جوادی اصلی خارجی کی میشه؟ جوادی اصلی هم گوش میدی؟ خارجی ها. نه اینکه خودم پلی کنم، نه، ولی پخش خاموش نمیکنم. توی خواننده ها و حالا گروه هایی که این چند سال اخیر کارشون گرفته و هیت شده، کیار به نظرتون بهترین ها هستن؟ پاپ؟ بله. خیلی سوالی سختی پرسیدین. احتمالا خب یکی از گزینه ها رو که میگید ماکان بند به خاطر دوستی با امیر میلاد. نه، من اسم خواننده های ماکان رو بگیم. روحام هادیان و امیر مغاره. امیر مغاره رو دیدم اون روز سر ضبط. پسر خیلی گلی بود، خیلی احترام میذاشت و اینا. دیالوگمون در حد سلام خوب هستیم، خیلی ممنونم. من موزیکاشون رو گوش ندارم. هر بار این در رو محکم نبندن که مثلا هی میگن و اینا که من دوست دارن، جوونا دوست دارن، من مثلا اینور اونور گوش کردم. مثلا برای آرش و مسیح به من زنگ زدن که برم باهاشون کار کنم رو صحنه. گفتم به اون آقایی که بهم زنگ زد، اسم نمیارم شاید دوست داشتم، گفتم آقای فلانی من حتی یه آهنگشون هم گوش نکردم، من نمیتونم بیام بزنم واقعا که یکی کسی دیگری رو بردن. خدا رو شکر یه جوری اول به من زنگ میزنن. ولی مثلا اگه من نرم به بقیه زنگ میزنن. ولی مثلا همکاری با آرش و مسیح اگه قبول میکردید شهرت خیلی زیادی داشت توش. خب دنبالش نبودم دیگه. حالا میگم شهرت رو دوست دارم ولی مثلا دیگه آخه من خودم دوست داشته باشم. من با فریدون کیف کردم رو صحنه که گفت من آلبوم جدیدم بیاد بیرون شاید دوباره با هم کار کنیم. خودم بعد دوست داشتم، خودم بعد باهاش خاطره سازی کردم. آقای مدرس باهاش خاطره داشتم دیگه، خودم باید ارتباط برقرار کنم. من واقعا یک دونه متاسفانه ها ببخشید طرفدار عزیز آرش و مسیح بزرگوار میدونم قدیمی هم هستن ولی واقعا من یه دونه آهنگشون هم گوش نکردم تا متاسفانه. دیگه چهره‌ای بین خواننده‌های نسل من جدید صدای بهنام بانی رو دوست دارم. اما طالب زاده مثلا به پیشنهاد کار داد، متاسفانه چون تهران مثل مجوز شهرستان بود نرفتم. شهرام شکوهی بهم پیشنهاد کار داد، آقای نعمت اللهی بهم پیشنهاد کار دادن. خیلیا حالا اسم نمی‌شد شاید دوست نداشته باشن ولی خب مثلا هر کدوم برنامه به دلایلی نه. یه نقدی که نسبت به خواننده‌های پاپ هست میگن استفادهشون از نوازنده‌های خانم حالا تو هر سازی یه استفاده تبلیغاتیه یا میخوان که به نوعی بیشتر دیده بشن.
با این موافقی؟ نه دیده میشن دیگه. مثلا شما فرض کن مثلا حالا مدام اسمشون رو میارم، فریدون به من نیاز داشت واقعا که من ببر رو صحنه؟ ولی خب به هر حال مثلا به آقای مادرس همینو گفتن. من فریدون مد نظرم نیست، ولی به هر حال یه نوازنده خانوم بیاد ساز کوبه‌ای بزنه واسه مردم خیلی یونیک‌تر و جالب‌تره. آره باید استفاده کنن. اصلا استفاده منظورتون بیزینسیه نسبت به این قضیه؟ هم بیزینسی هم نمایش هم تو دنیا مرسومه، اصلا تو کل دنیا اینطوریه. شما مثلا جنیفر لوپز رو میری کنسرتش بیشتر کیف میکنید تا مثلا شوهر سابقشو. در کل دنیا خانم‌ها مورد توجه هن بیشتر از آقایون. چه جذاب‌تر که کوبه‌ای بزنه، چه جذاب‌تر که لبخند قشنگ داشته. درسته یعنی اصلا چه اشکالی داره؟ اصلا میخواد بیزینس کنه. بین آلبوم‌های موسیقی که این چند وقت منتشر شده، حالا آلبوم‌های موسیقی ایرانی و پاپ، کدوم یکی توجهتون جلب کردش؟ خیلی سوال سختی می‌پرسید. می‌خواید راهنمایی کنم کیا بودن؟ مثلا روزبه بمانی بودش، محسن چاوشی بود. اگه بگم نخریدم کارشون دوام می‌کنی؟ دانلود هم نکردی؟ دانلود هم نکردم، وقت نکردم واقعا. چون مثلا همون روزبه بمانی کجا باید برم درسته؟ مثلا اونو معلم آوازمون خوندم من شنیدم، مثلا من گفتم چه آهنگ قشنگی، بعد گفت مال روزبه بمانی. ببین اینو دال برای ندونید که من مثلا سواد موسیقی من وقتشو نکردم. بعد مثلا تو ماشینم که میشینم ترجیح میدم اونایی که گوش کردم و گوش کنم، دوباره حالمو اوکی کنم، میخوام برم سر کار. 3 تا از بهترین نوازنده هایی که کنارشون ساز زدید و بخواید برامون نام ببرید بیکیه شدن؟ وای اینو بعد یه یروبی کات بدیم. چرا؟ و فکر کنم آخه میترسم اسم یکی از قلم بندازم، مثلا بعد بگم وای کاش اسم اونو میگفتم. من کنار هر کی ساز زدم سازنشون دوست دارم، اینجوری بگم بهتره. و سوال آخر من این هستش که سقف آرزوهای مهناز دبیرزاده و اون هدف بزرگی که توی ذهنش داره چیه؟ همین که دخترمون حالشون رو خوب کنیم و به خانم‌ها انگیزه بدیم برای کار کردن و اینا. شعار نیست، بعضی موقع خیلی خودم میگم هدفم این است که خانم‌ها فلان، ولی واقعا دغدغه منه. من شبا به این فیلم کنم فردا فلان کس که اومد اون هفته حالش خوب نبود، این هفته پس مثلا اینجوری بهش بگم خودشو باور کنه. دغدغه‌م اینه. سقف آرزو من بهتون گفتم من با کسی که دلم می‌خواسته تا الان کار کردم. درسته؟ با هر کی که دلم می‌خواسته خواننده بودم تا الان کار کردم. سقف من دیگه شاید از نظر نوازندگی ایران نباشه مثلا که در پرانتز ما داشتیم تلاش می‌کردیم یه خواننده خارجی بیاریم ایران. شما در ایران به نظر من سقف آرزوهایی نمیتونید داشته باشید. دلار رفت بالا و همه آرزوهای ما پر شد. الان سقف آرزوهای منم رفت. بعد دیگه من به این نتیجه رسیدم که من روز به روز زندگی کنم. اگر فکر کنید نکته‌ای باقی مونده من نپرسیدم، قول معروف کلام آخر ما در خدمتتون هستیم با دوربین موسیقی. من از آقای فیلمبردار خیلی واقعا ممنونم. خیلی تلاش کردین، خیلی متشکرم، زحمت کشیدین. کات نکنید اینو خواهش می‌کنم. از شما همین. خواهش می‌کنم. خیلی متشکرم از باز بینندگان و شنوندگان سایت موسیقی ما. امیدوارم از این موسیقی لذت برده باشن و در همه حال و همه جا موسیقی رو دوست داشته باشید، از شنیدنش لذت ببرید و این حال خوبتون رو با بقیه به اشتراک بذارید.